بچه‌ها سلام، من بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. ما این جلسه در قسمت 8 از فصل 5 هستیم. در این بخش از فصل خودمون هستیم و موضوع این جلسه ما اصل تحقق درآمده. در این جلسه می‌خوایم اصل تحقق درآمد رو با هم دیگه بررسی کنیم، تعریفش کنیم، ویژگی‌هاش رو ببینیم، مزایا و معایبش رو با هم دیگه ببینیم. اصل تحقق درآمد. بر اساس این اصل در حسابداری ما باید درآمدهای خودمون رو در زمانی که اتفاق میفتن شناسایی کنیم. در واقع زمان دریافت وجه که حالا در رابطه با یک کالایی بوده یا در رابطه با یک خدماتی بوده ملاک ما نیست. ملاک ما اتفاق افتادن یه رویداد فروشه و اگه ما خدمات یا کالای خودمون رو تحویل بدیم به مشتریا ولی هرچند که ازشون مبلغی رو دریافت نکنیم درآمدمون رو باید تو سیستم حسابداریمون شناسایی کنیم. یکم این جمله بر این مفهوم و تعریف اصل تحقق درآمد براتون آشناست. در واقع اصل تحقق درآمد در راستای فرض تعهدی میاد یه سری چارچوبای دقیق‌تر رو برای حسابدارا مشخص میکنه. ما تو اصل تعهدی هم همین رو داشتیم، میگفتیم درآمدها در زمان تحقق، هزینه ها در زمان تحمل باید شناسایی بشن هرچند که وجهی دریافت یا پرداخت بابتشون انجام نشده باشه. اصل تحقق درآمد هم دقیقاً میاد همین رو تکرار میکنه و تاییدش میکنه و قوانین در واقع دقیق تری هم برای ما مشخص میکنه. اصل تحقق درآمد یه سری مزایا داره. مزایاش یکی شفافیت بیشتر در گزارشات مالیه که در رابطه با درآمد شکل میگیره. یکی وجود آمار و گزارشات از درآمدهای وصول شده و وصول نشده است. یکی ثبت به روز درآمدها و استفاده از گزارشات درآمد برای استفاده کننده هاست. بچه اگه ما از این اصل تحقق درآمد استفاده نکنیم، اینجوری بخوام بهتون بگم چه اتفاقی میفته. مثلا ما یه کالایی رو میفروشیم و اگه اون کالا هم مثلا قراره 6 ماه دیگه پولش رو بگیریم، اگه همون موقع درآمدش رو شناسایی و ثبت نکنیم مجبور میشیم 6 ماه دیگه که پولش رو گرفتیم درآمدش رو ثبت بکنیم. حالا اگه بخوایم از سیستم حسابداریمون یه گزارش درآمدی بگیریم، درآمده درسته که 6 ماه اول سال اتفاق افتاده و اونجا باید باشه، ولی چون ثبتش رو 6 ماه دیرتر زدیم تو 6 ماه دوم گزارشش رو میگیریم و این خیلی مشکل زا میشه برای بحث گزارشات درآمدی در سیستم حسابداری. این تازه یه بعد موضوعه. میخوام براتون بگم که واقعا اصل تحقق درآمد از هیچی شکل نگرفته، یه سری منطق و اصول و دیدگاه پشتش بوده که این اصل اومده بیرون. اما اصل تحقق درآمد در کنار مزایایی که داره معایبی هم داره. یکی پیچیدگی بالاتره در گزارشات مالی، اینکه خب ما یه بار باید بیایم درآمد شناسایی کنیم، یه بار بیایم تصفیهش بکنیم، ولی اونجا همون موقعی که تصفیه شد میایم شناسایی و تصفیهش رو میزنیم. و یکی هم ممکنه ما درآمدی رو شناسایی کنیم و به موعد پرداخت مالیاتمون هم برسیم و از اونجایی که مالیات از روی درآمدها شناسایی و محاسبه میشه، ما مالیاتمون درآمد هم زودتر از این که تصفیهش انجام شده باشه پرداخت بکنیم. ولی خب عیب دیگه این حداقل من نتونستم ببینم توی اصل تحقق درآمد و اینا هم یه جورایی میشه ازش چشم پوشی کرد، چون خیلی عیوب بزرگی نیستن در کنار اون مزایایی که به ما داره میده، اصلا عیوب خیلی بزرگی نیستن. یه مثال هم دیگه با هم دیگه بریم تا این اصل رو بهتر متوجه بشیم. مثال شماره 1 میگه در شرکتی سفارش فروش کالا در تاریخ 6/5/402 ثبت میشه. تحویل کالا به دلیل عدم موجودی به تاریخ 2/6 محول میشه. چه تاریخی باید به عنوان تاریخ شناسایی درآمد در نظر گرفته بشه؟ بچه‌ها ببینید اینجا صحبتی از تصفیه نکرد، چون اصلا این اصل به تصفیه ها کاری نداره. فقط داره میگه فروشش یعنی ثبت سفارشش 6/5 بوده ولی به دلیل عدم موجودی 2/6 محول شده تحویلش. از اونجایی که این اصل به ما اون ابتدای کار گفت ملاک تحویل کالاه، پس با توجه به اصل تحقق درآمد ما زمان تحویل کالا یعنی 2/6 رو باید به عنوان تاریخ شناسایی درآمدمون در سیستم ثبت بکنیم.
مثال شماره 2 میگه پیرو مثال قبلی اگه شرکت، حالا اینجا من گفتم مبلغ دریافت نکرده بود، حالا تو این مثال داره میگه اگه یه مبلغ گرفت چی؟ با اینکه کالایی رو تحویل نداده، درآمدی شناسایی نکرده، اگه یه مبلغی از مشتری گرفت اون مبلغ رو باید چیکار کنه؟ به چه حسابی منظور کنه؟ از اونجایی که ما باید تو همون روز بیایم ثبتای شناسایی رو بزنیم در رابطه با دریافت و پرداختا، البته تا 7 روز میتونیم ثبت بکنیم، ولی کلا میخوام بگم که اگه روزانه بخوایم ثبت بکنیم باید چیکار کنیم؟ اینجا خب ما باید تا زمانی که اون درآمد رو شناسایی کنیم مبالغ دریافتی مرتبط با اون سفارش و اون کالا و اون درآمد رو ببریم اول به حساب پیش دریافت ما از اون مشتری. پیش دریافت یه جور بدهیه، یعنی ما اگه یه پولی رو بگیریم و کالا یا خدماتی تحویل ندیم در ازاش، باید ببریم رو حساب پیش دریافت و یه جورایی ما هنوز به اون مشتری بدهکاریم. حالا این بدهی رو یا میتونیم همون پولایی که بهمون داده رو برگشت بدیم، یا که میتونیم خدمات و کالایی که مد نظرش هست رو طی موعد مشخص بهش تحویل بدیم. این هم شد از مثال دوم. اصل تحقق درآمد خیلی پیچیده نبود بچه‌ها، فقط دیگه چون توی فرض تعهدی هم ما بررسیش کردیم، اینجا هم من مجبور شدم باز یه قسمت برای ضبط بکنم، ولی کلا فرض بسیار ساده و اوکیه. بچه‌ها در قسمت قبلی ما اصل بهای تموم شده رو داشتیم، در قسمت بعدی هم اصل تحقق هزینه رو خواهیم داشت که دعوت میکنم ازتون قسمت بعدی رو با من همراه باشید. همچنین اگر از ویدیوها خوشتون اومد، ما یوتیوب داریم، اینستاگرام داریم، گروه تلگرام داریم، کانال تلگرام داریم، وبسایت داریم، میتونید به ما سر بزنید، یوتیوبمون رو سابسکرایب کنید، اینستاگراممون رو فالو کنید، داخل گروه تلگرام عضو بشید، به وبسایتمون سر بزنید. اگه دوست داشتید ویدیوهای بیشتری ببینید میتونید از این مسیرها اقدام کنید. ویدیوهای آموزشی در وبسایت و کانال یوتیوب حساب تویوب در دسترس شما هستن. همچنین ممنونتون میشم اگه از ویدیوها خوشتون اومد نظر هم برای ما بذارید که نظرات شما باعث دلگرمی ما هستش. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدایا رو نگهدارتون.